Well, I mean, I think it's to say for the record, it's باید full بگم که با اون solidarity مردم with those very فوق‌العاده brave شجاع، با جوانان، با زنانی که خطر خیلی بزرگی رو پذیرفتن و مقابل استبداد ایستادن و به دنبال آزادی هستن، اعلام همبستگی میکنم. میدونین؟ دیدن همچین صحنه‌هایی و دیدن این اعتراضات برای مایی که از بیرون اونها رو میبینیم خیلی هیجان انگیز و الهام بخشه. and inspiring for those of us following from به overseas. مخاطبانی که درون مرزهای ایران این مصاحبه را تماشا میکنن باید بگم براوو. من و مطمئنم خیلی از هموطنانم باهاشون اعلام همبستگی میکنیم. این رو هم باید بگم که به عنوان یک بریتانیایی کاملا از نقش سابق بریتانیا در تاریخ ایران و سرکوب دموکراسی در این کشور اطلاع دارم و همینطور از نقش احتمالی بریتانیا در شکل گیری همین رژیم استبدادی که امروز معترضان در مقابلش ایستادن مطلعم. خواستم بگم به این مسئله اذعان دارم. Yeah, absolutely. Well, the two big examples of leaderless movements, leaderless revolutions that have been successful in recent years. بله، قطعاً. خب دو مثال مهم از جنبش‌ها و انقلاب‌های بدون رهبر که در سال‌های اخیر موفق بودند، تونس و اوکراینند. انقلاب تونس که به براندازی رژیم بن علی در عرض 23 روز بعد از شروع اعتراضات منجر شد و جرقه شروعش هم مرد جوانی بود که خودش رو در شهر کوچکی در تونس آتش زد. این نشون میده که این اعتراضات بدون رهبر میتونن خیلی سریع تأثیرات بزرگی داشته باشند. در اوکراین البته بیشتر طول کشید. اعتراضات در پایان سال 2013 در اوکراین بدون رهبر بود. البته افرادی بودند که به عنوان سخنگوی جنبش ظهور پیدا کردند، اما یه جنبش هدایت شده نبود و اعتراضات به صورت خودجوش شروع شد که نکته مهمیه. پس دلیلی نداره که فکر کنیم اعتراضات ایران موفق نخواهد شد. اما معیار تعیین کننده فقط وسعت و مدت زمان اعتراضات نیست، بلکه واکنش رژیم هم هست. اینکه تا چه حدی حاضر برای حفظ خودش از خشونت استفاده کنه و اینجاست که نمونه‌های منفی بیشتری وجود داره. مثل سوریه که رژیم اسد تصمیم گرفت برای سرکوب اعتراضات گسترده و دموکراسی خواهانه در سوریه از خشونت استفاده کنه و در نتیجه منجر به بروز جنگ داخلی بشه که تا امروز هم ادامه داره. پس فکر نمی کنم کسی بتونه بگه که چه اتفاقی قراره توی ایران بیفته، مخصوصا خارجی هایی مثل من. اما دلیلی نیست که فکر کنیم یه جنبش بدون رهبر نمیتونه پیروز بشه. But there's no reason to think that a leaderless movement won't succeed. The advantage of leaderless movements is not only that self-reinforcing nature that they kind of spread and people inspire. مزیت جنبش بدون رهبر اینه که نه تنها طبیعت خود تقویت کننده داره که به نوعی پخش میشه و مردم در سراسر شبکه ارتباطی که دارن الهام بخش همدیگه میشن، بلکه مقابله با اونها برای رژیم‌های استبدادی خیلی سخت میشه. یک رژیم استبدادی با هر نیرویی مثل لباس شخصی‌ها، سپاه پاسداران یا هر چیز دیگه‌ای خیلی خوب میدونه که با اپوزیسیون سنتی و معمولی چطور مقابله کنه. منظورم اینه که خیلی راحت میتونن از ظهور گروه‌ها یا رهبران اپوزیسیون جلوگیری کنن و اونها رو دستگیر و زندانی یا اعدام کنن. اما انجام این کارها با جنبش‌های بدون رهبر غیر ممکنه. رهبری وجود نداره که بتونن حذفش کنن. مردم میگن که معایب جنبش‌های بدون رهبر اینه که گروهی نداریم که یک دستورکار یکسان مطرح کنه که بشه باهاش با نظام‌های استبدادی مذاکره کرد. من مطمئن نیستم که این درست باشه، چون درخواست‌های معترضان ایران کاملاً مشخصه: احترام به حقوق زنان، آزادی برای زنان و البته اصلاحات دموکراتیک بیشتر و پایان نظام استبدادی. میدونید نیازی نیست نابغه باشید تا این درخواست‌ها رو ببینید. نیازی نیست اونها رو توی یه مانیفست دقیق بیان کنید. شاید اگه مذاکره‌ای بین رژیم و معترضان وجود داشت، بعد اهمیت ظهور گروه رهبری رو میشد دید. اما اون گروه رهبری همیشه باید برای مورد قبول بودن تلاش کنه، چون این یه جنبش اعتراضی جمعی گسترده است و در گذشته وقتی جنبش‌های بدون رهبر رو دیدیم، وقتی رهبرها به نوعی خودشون رو به عنوان سخنگوهای این جنبش‌ها معرفی کردند، دیگرانی توی جنبش بودند که این افراد رو قبول نداشتند. منظورم اینه که ذات این جنبش‌ها به این شکله که صداهای زیادی وجود داره، متعدد هستند، تک نیستند، خواهان کثرت‌گرایی، دموکراسی و احترام به حقوق همند.
همینه که مهمشون میکنه. بیان نیاز به دموکراسی و کثرت‌گرایی و حفاظت از حقوق بشر برای همه اقلیت‌ها، برای زنان، کردها، بهایی‌ها و بقیه اقلیت‌های توی ایران. همین تعدد صداهای اعتراضه که بهش قدرت میده و هیجان انگیزش میکنه. But a multiplicity of voices, that's their power, that's their excitement. اجازه بدین به عنوان یک غربی بگم که دیدن این موضوع خیلی الهام بخشه و حتما تاثیرگذار بوده. این موضوع همین حالا هم تاثیرش رو گذاشته و همین حالا هم به نحوی خیلی واضح آستانه تحمل مردم در مقابل سرکوب و از همه مهمتر در مقابل سرکوب حقوق زنان و آزادی زنان از طرف حکومت رو مشخص کرده. پس همین حالا هم یه اتفاق خیلی مهم افتاده که حتما تاثیر خواهد داشت. نمیتونم بگم اون تاثیر دقیقاً چی قراره باشه، ولی به خیلی از مردم دنیا و شاید بیشتر از همه در خاورمیانه انگیزه میده. البته اگه جریانات خاورمیانه رو از نزدیک دنبال کنید، میبینید این اولین بار نیست که یه انقلاب به رهبری زنان اتفاق افتاده. اتفاق مشابهی در شمال شرقی سوریه در مکانی که کردها بهش میگن روژاوا اتفاق افتاد که یه ارتباط خیلی جالب با اتفاقی داره که الان داره توی ایران میفته، چون شعار زن زندگی آزادی از یه رهبر کرد به نام عبدالله اوجالان میاد که در حال حاضر دولت ترکیه زندانیش کرده و نوشته‌هاش الهام بخش انقلابی به رهبری زنان در روژاوا بود. و یه سرنخ دیگه‌ای که اینجا وجود داره اینه که میتونیم نقش تفکر فمینیستی و کنشگرایی فمینیستی رو در جنبش آزادی کردها ببینیم. و جالبه که این جنبش انقلابی و گسترده در ایران از کردستان شروع شد، در پی مرگ غم‌انگیز یه زن جوان کرد. این المان در این اعتراضات وجود داره که حالا بخش‌های وسیع‌تری از جمعیت ایران رو در بر گرفته. چیزی که سعی دارن وانمود کنن اینه که این اعتراضیه که با تحریک کشورهای خارجی شکل گرفته. برای همین انگشت اتهام رو به طرف گروه‌های کرد شمال عراق گرفتن. دارن ایالات متحده و دیگران رو برای این اعتراضات متهم می‌کنن، در صورتی که واضح تحریک خارجی نیست. واضحه که اینها خودجوشن و از درون خود ایران میان، از احساس عمیق ناخشنودی و نارضایتی در داخل ایران به خصوص درباره حقوق زنان میاد. ولی تنها مسئله حقوق زنان نیست و نگرانی‌های گسترده‌تری رو درباره یک رژیم استبدادی در بر میگیره، از جمله نگرانی‌های اقتصادی، نگرانی‌های سیاسی، نگرانی‌هایی درباره آزادی و آزادی بیان و به طور کلی حقوق سیاسی. اینها تحریک خارجی نیست و رژیم‌های استبدادی دوست دارن وانمود کنند که اینها تحریک‌های خارجی هستند، چون معنیش اینه که خودشون مقصر نیستن. دولت هولناکشون مقصر نیست. البته این طرز تفکر رژیم‌های استبدادیه. میخوان که به نوعی یک علت مفرد برای این نوع جنبش‌ها و اعتراض‌ها علیهشون وجود داشته باشه. این طرز تفکرشونه. فکر میکنم باید فقط یک چیز واحد وجود داشته باشه. برای همینه که مقابله با یک جنبش مردمی بدون رهبر برایشون خیلی سخته، چون نمیتونن انگشتشون رو سمت یک نفر و یک گروه بگیرن و اون رو منشأ و دلیل این جریان‌ها بدونن. منشأ این اعتراضات گسترده دقیقاً حس محروم ماندن از حقوق، نارضایتی و خشمه. این منشأشه. یک گروه انقلابی خاص نیست، یک فرد نیست، یک گروه سیاسی نیست، یک محرک خارجی هم نیست. Not a foreign actor. It is notable that these protests seem to involve a disproportionate number of young people. نکته قابل توجه اینه که به نظر میرسه نوجوانان زیادی و البته زنان در این اعتراضات مشارکت دارن. این بهش یه قدرت خاص میده. جوانان آینده هر کشوری هستن و اگه اونها ناراضی باشن پس رژیم واقعا مشکل داره. مسئله دیگه اینه که شاید اینطور به نظر برسه که در دهه 70 میلادی افراد مسن‌تر در ایران خودشون رو بیشتر با انقلاب سال 57 مرتبط میدونستن، اما این فقط یه حدس و گمانه. این جنبش‌ها معمولاً جوان‌تر هستن. برای مثال در مصر دیدیم که میدان تحریر جنبشی نسبتاً جوان بود. مسلماً جوان‌ترها با رسانه‌های اجتماعی آشناترن و بیشتر باهاش ارتباط دارن. با مزایای دموکراسی و داشتن یه فرهنگ آزادتر آشنایی بیشتری دارن، چون بیشتر با اینترنت سر و کار دارن. میتونه به همین سادگی باشه. It may be just as simple as that. Well, I've got one thought, which is that
به نظر من یکی از خطرات جنبش‌های بدون رهبر اینه که میشه ازشون استفاده بشه. خب البته بازم بگم که من تاریخدان نیستم. لطفاً اشتباه برداشت نشه. ولی در سال 57 اعتراضات سراسری علیه شاه وجود داشت که فقط مربوط به هواداران خمینی نبود. خمینی ظاهر شد و بعد به نوعی اون و حامیانش انقلاب گسترده‌تر مردمی که در جریان بود رو همراهی و بعد هم ازش سوء استفاده کرد تا برنامه خودشون رو درباره اینکه انقلاب باید چطور باشه پیش ببرن و یک حکومت استبدادی ایجاد کنند که تا امروز هم ادامه داشته و این یک خطره. در مصر هم دیدیم که چنین اتفاقی افتاد. البته داستانش پیچیده است، نمیخوام خیلی سادهش کنم، ولی یه جنبش اسلامی تا حدی از اعتراضات مردمی علیه رژیم مبارک استفاده کرد تا به قدرت برسه. نمیگم که این فقط یه مسئله اسلامیه، اما مسئله یکی از خطرات جنبش‌های بدون رهبره که یک جنبش سازمان یافته‌تر وارد میشه و ادعا میکنه که سخنگوی اکثریت مردمه و از طرف همه مردمی که در جنبش بدون رهبر مشارکت داشتن حرف میزنه. برای من واضحه که چیزی که دربارش حرف میزنیم اعتراضات در ایران دموکراسی خواهیه. یه نوعی خاص از دموکراسی نیست. دموکراسیه که همه در اون جایگاهی دارن و به حقوق همه احترام گذاشته میشه و فکر میکنم واقعا مهمه که این خواسته به کرات تکرار بشه تا اگه گروهی پیدا بشه که بخواد از اون سوء استفاده کنه بشه در مقابلش ایستاد.